یک برنامه بسیار جالب داریم. یک حقیقت متماتیکی است که میتواند سن و سال شما را بدون هیچ خطاگی نشان دهد. برای این کار باید شما یک کلکولیتور بگیرید تا شروع کنید. مرحله اول، بین عدد 1 تا 9 یگان رقم را انتخاب کنید. هر رقمی که میخواهید انتخاب کنید. مثلا من 7 را انتخاب میکنم. مرحله دوم، رقمی که انتخاب کردید ضرب 2 کنید. یعنی برای من میشود 7 ضرب 2 برابر 14. مرحله سوم، اکنون به جوابتان 5 را جمع کنید. پس برای من میشود 14 جمع 5 برابر 19. مرحله چهارم، جواب را ضرب 50 کنید که برای من میشود 19 ضرب 50 برابر 950. مرحله پنجم، اگر این ویدیو را در سال 2018 میبینید و همچنین اگر همین سال روز تولدتان گذشته است، به جوابتان 1768 را جمع کنید و اگر هنوز هم نگذشته است 1767 را جمع کنید که برای من میشود 950 پلوس 1768 برابر 2718. اگر این ویدیو رو در سال 2019 میبینید و همچنین اگر همان سال روز تولدتان گذشته است، به جوابتان 1769 را جمع کنید و اگر هنوز هم نگذشته است 1768 را جمع کنید. مرحله ششم، سال تولد خود را از جوابتان مینوس کنید. برای مثال اگر سال تولد من 1920 باشد که برای من میشه 2718 مینوس 1920 برابر 798 که جواب هم میشود 798. جواب شما باید یک عدد 3 رقمی باشد که برای من 798 شد. از 3 رقم اول برای من 7 است. شماره هست که من در اول انتخاب کرده بودم و 2 رقم بعدی سن و سال شما است که برای من 98 شد.